سلام، ما برگشتیم. درسته خیلی دیر ولی سر قولمون بودیم و هستیم. هر ماه یه کار خیر هرچند کوچیک. خیلی فکر کردیم که برای آبان 1403 چی کار میتونیم بکنیم. بعد از یکم پرس‌وجو و صحبت یه مؤسسه پیدا کردیم که پسر بچه‌های بد سرپرست یا بی سرپرست اونجا زندگی میکردن. بعد از اینکه باشون هماهنگ کردیم با یه درخواست خیلی کوچیک روبرو شدیم. جوراب ورزشی. بعد از خریدن جوراب‌ها و یکم میوه برای تغذیه بچه‌ها و بسته‌بندیشون با یکی از دوستامون که قبلا آشنا بودن با مؤسسه رفتیم پیش بچه‌ها. اینقدر شد. بچه‌ها پیوسته راه بریم، پیوسته. بچه‌ها یه داستان این که ما چجوری بچه‌ها رو پیدا کردیم این بود که اول قصد داشتیم به بچه‌های سرطانی کمک کنیم. اما بعد از اینکه با مسئول اون وقت صحبت کردیم با محدودیت‌های زیادی روبرو شدیم.
به خاطر همین از چند تا از دوستامون کمک خواستیم تا به همون یه جای رو معرفی کنن تا بتونیم بیشتر با بچه‌ها در ارتباط باشیم. اینجوری شد که ما با این مؤسسه آشنا شدیم و اولین همکاریمون رو باهاشون شروع کردیم. و از این به بعد تمام تلاشمون رو می‌کنیم که هر کاری که در توانمون باشه رو برای خوشحال شدن اون بچه‌ها انجام بدیم. چون خودش گوشی منه. این مال دست من. خودتون باشه. بچه‌ها من با عزتون ازتون فیلم میگیرم. خب راحت باشید. بله 100 دیوون بایستادم که بگم خودم دارم. غزال گوشیت زنگ می‌خوره. به من یکی برم. تو هم بلدی؟ برم آقا. بذار من یه دور برم. یکیشو برم. دو رنگای تو. من دو رنگا؟ یعنی دو تای برم. اوکی. آقا من اومدم. باشه. بذار یه دو دور برم یاد بگیرم. بلد نیستم. اینجوری هم بچه من برم. برو. نگاه همه رو میریزی. ها؟ آقا بریم. برو. من برم. این بری به چرخه. این ولی بچه. تو یه رنگا باختی. من دو رنگا. نه دو رنگا باخته. دو رنگ. این. چون بردی از اون نوکری. آقا یا من میخوام شما رو بزنم. من اینجا تو رو میخوام بزنم. ما 4 دستیم شما 6 تا دستیم. اینجا شما میخواین من رو بزنید. من دوستم یاد میگم. اینجا خواهی شما من شما رو گرفتم. شما ببین و شما ببین تو آتیش. آره منم خیلی خدا تو آتیش. ای بابا ای بابا. اینجا تو در میری اینجا موشک زدم که سولاخ اسبتون اومد بخواه خودم حرفتو بگیم
ما دوتا میان دنبال شما دوباره ما میریم فینجاله دنبال انتظار برخورد خیلی گرم نداشتیم از طرف پسرها، ولی برخلاف انتظارات از همون اول مشغول بازی شدیم و خیلی کیف کردیم. رفتیم که دلیل حال خوب بشیم، ولی قبل از هر چیزی حال دل خودمون خیلی خوب شد. خلاصه بعد از کلی بازی و دادن کادوها وقت رفتن بود. از دید ما چیزی که بچه‌ها خواسته بودن و ما گرفته بودیم یه چیز خیلی کوچیک و جزئی بود، ولی وقتی خوشحالی بچه‌ها رو دیدیم و برق توی چشاشون رو دیدیم فهمیدیم که چیزهای کوچیک چقدر میتونن بزرگ باشن. وابسته شدن بده، ولی خب ما هنوز هم دلمون برای بچه‌ها تنگ میشه و دلمون میخواد مدام بریم اونجا و باهاشون بازی کنیم. تا ماه بعد و قدم بعدی، خدا نگهدار.